تو این ویدیو قراره آموزش این گوی برفی و این برف خوشگل رو با هم یاد بگیریم که کلی هم کاربردی و میتونین از هر جایی که دوست داشتین آویزونشون کنین که چند تا نمونهش رو اینجا واسهتون گذاشتم. خلاصه که هر جایی که دوست داشتین خوشگلیش رو چند برابر کنین میتونین از این گوی برف استفاده کنین. بریم که شروع کنیم. برای بافت این گوی برفی احتیاج داریم به 125 عدد کریستال سایز 8 که من از نوع پلاستیکیش استفاده کردم که به این شکله. شما میتونین از کریستال سایز 8 شیشه هم استفاده کنین که به صورت ریسه‌ای توی بازار حالا هر رنگی که دلتون بخواد میتونین تهیه کنین که به این شکلن. و اینکه تفاوتی که دارن خب به خاطر اینکه شیشه ممکنه نهایتا بافتتون یه بافت سنگین تر باشه، ولی خب چون شیشه برق بیشتری داره. و تقریبا 5 متر نخ ماهیگیری من از سایز 7 یا 7 میلیمتر استفاده کردم. شما میتونین از سایز 6 5 و یا 4 هم استفاده کنین، مسئله ای نداره. 2 عدد حلقه و یه قفل توتی. بریم که با هم دیگه این بافت رو شروع کنیم. برای شروع یه مقدار نخ بردارین. من تقریبا 150 سانت نخ برداشتم. 5 تا دونه مهره بردارین و داخل نختون بندازین. پنجمی و یا آخری رو داخل دستتون نگه دارین و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف از این مهره آخری رد کنین به این شکل. میبینید؟ و همسر کنین. یعنی چی؟ یعنی 2 تا انتهای نخ رو به هم بچسبونین و این شکلی بکشین تا این خونه 5 تاییتون تشکیل بشه. این کار رو همسر کردن و واسه این انجام میدیم که چون نخمون تازه است 2 سر نخمون به یه اندازه باشه و کوتاه بلند نشه. الان این از اولین خونه که یه خونه 5 تاییه. برای ادامه ببینین داخل یک از سرای نختون یا این فرق نداره. 5 تا دونه مهره بندازین. 1 2 3 4 5. آخری و یا همون پنجمی رو نگه دارین و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین به این شکل. انتهای نخ‌ها رو همسر کنین و بکشین. به این شکل یک خونه 6 تایی تشکیل شد. برای بافت خونه بعد الان ببینیم بچه ما یه نخ داریم به سمت بالا که به سمت بیرون از بافته و یه نخ به سمت پایین که به سمت بافتمونه. این نخ که به سمت بافت هست، نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. و داخل نخ بالاتون 4 تا دونه مهره بندازین و ببافین. 1 2 3 و 4. 4می رو نگه دارین تو دستتون. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. اینجا هم دوباره همسر کنین انتهای نخ‌ها رو و ببافین. دوباره یه خونه 6 تایی تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی دوباره این نخ پایین که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش از این مهره رد کنین. این خونه هم یه خونه 6 تاییه. ببینیم بچه‌ها واسه اینکه بدونین چقدر مهره اضافه کنین. الان بین 2 سر نختون این نخ و این نخ 2 تا دونه مهره هست. خب واسه اینکه تبدیل بشه به یه خونه 6 تایی چند تا دیگه میخوایم؟ 2 تاشو که داریم. پس 4 تا دیگه میمونه که میندازیم داخل این نخ بالا یا همین خونه نخ سمت چپیه و میبافیم. 2 3 و 4. آخری و 4می یا همون 4می رو نگه میداریم. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد میکنیم و اینجا دیگه میکشیم. لازم نیست دیگه نخمون ثبات گرفت و دیگه کوتاه بلند نمیشه.
به این شکل خونه شیشمی بعدی هم تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی دوباره همین نخ رو که به سمت پایین و بافتمون هست از مهره کناری رد کنیم، از این مهره، و داخل نخ بالا 4 تا دونه مهره بندازیم و ببافیم. 1 2 3 4. چهارمی یا همون آخری رو نگه داریم و با سر دیگه نخ به این صورت ببافیم. به این شکل. الان رسیدیم به آخرین خونه از این ردیف که دوباره این خونه هم یه خونه 6 تاییه، ولی تفاوتش چیه توی بافت اینه که باید نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنیم، از این مهره و این مهره، از این 2 تا مهره بعد رد کنیم. و حالا واسه اینکه تبدیل بشه به یه خونه 6 تایی بعد چیکار کنیم؟ ببینین الان بین 2 سر نختون 1 2 3 این 3 تا مهره رو داریم، پس 3 تا دونه مهره میمونه واسه اینکه تبدیل بشه به یه خونه 6 تایی. داخل یک از سرای نختون بندازیم، فرقی نداره کدوم، و ببافیم. 1 2 و 3. سومی رو نگه داریم و با سر دیگه نخ به این صورت ببافیم. به این شکل آخرین خونه از این ردیفمون هم تشکیل شد. میبینین ساختار بافت الان حالت یه گل گرفته که اولین خونهمون یه خونه 5 تایی بود و بعد به این صورت 5 تا خونه 6 تایی بافتیم. الان برای ادامه کار اگه به این شکل شده ساختار بافتتون یه گل 5 پر، برای ادامه کار ببینین این نخ پایین رو که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش رد کنیم. میخوایم این خونه یه خونه 6 تایی باشه، پس 4 تا دونه مهره دیگه برمی‌داریم، داخل این نخ بالا میندازیم و میبافیم. 1 2 3 و 4. چهارمی نگه می‌داریم و با سر دیگه نخ به این صورت میبافیم. به این شکل. این خونه اولمون از این ردیف که یه خونه 6 تاییه تشکیل شد. واسه بافت خونه بعدی نخ پایینتون رو از این مهره کناریش رد کنیم. به این شکل میخوایم این خونه یه خونه 5 تایی باشه، پس باید داخل نخ بالا 3 تا دونه مهره بندازیم و ببافیم. 1 2 و 3. به این شکل خونه بعد که یه خونه 5 تایی تشکیل شد. برای بافت خونه بعد باید بیایم نخ پایین رو هم از این مهره کناریش و هم از این مهره رد کنیم. به این شکل. این خونه یه خونه 6 تاییه. الان بین 2 سر نخمون 3 تا دونه مهره هست، واسه همین باید چند تا دیگه دونه مهره اضافه کنیم؟ دقیقاً 3 تا دونه مهره دیگه باید اضافه کنیم که داخل این نخ بالای همون سمت چپمون میندازیم و میبافیم. 1 2 3. به این صورت این شکلی یه خونه 6 تایی تشکیل شد. خونه بعد دوباره یه خونه 5 تاییه که نخ پایین رو از این مهره کناریش رد میکنیم. و بین 2 سر نخمون 2 تا دونه مهره هست، پس باید با 3 تا دونه مهره دیگه این خونه 5 تایی رو تکمیل کنیم. به این شکل. بچه متوجه میشین اولین خونه یه خونه 6 تایی بود و به ترتیب داره یکی در میون یه خونه 6 تایی، یه خونه 5 تایی، یه خونه 6 تایی، یه خونه 5 تایی، و اینجوریه که واسه خونه‌های 6 تایی بعد بیایم نخ پایین رو از 2 تا مهره کناریش رد کنیم و با 3 تا دونه مهره ببافیم.
خونه‌های 5 تایی هم باید بیایم نخ کناری رو از یه دونه مهره کنارش رد کنیم و دوباره با 3 تا دونه مهره ببافیم. این 6 تایی شد. دوباره بعدی 5 تاییه که باید فقط از یه دونه مهره کناریش رد کنیم و با 3 تا دونه مهره ببافیم. بچه همین روند رو ادامه میدم من تا وقتی که این بافتم به یه حالت دایره‌ای طور بشه. خیلی خب بچه ها، من ببینین الان به این شکل بافتم. الان رسیدیم به خونه آخر که همینجور که میبینین یه خونه 5 تایی قراره باشه. برای بافت این خونه آخر باید بیایم نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنیم. اینجا یه خونه 5 تاییه ولی از هر 2 تا مهره کناریش رد میکنیم تا این خونه ردیفمون رو به اتمام برسونه. و الان بین 2 سر نخمون 1 2 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه یه خونه 5 تایی بشه چند تا دونه دیگه مهره میخواد؟ دقیقاً 2 تا دونه دیگه مهره برمیداریم، داخل یه سر نخمون میندازیم، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل. ببینین این شکلی شد. میبینین حالت داره گردیش رو میگیره. حتما چک کنین که به ترتیب یه خونه 6 تایی 5 تایی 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 باشه. خب و بعد اگه این شکلی بود بیاین تا با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه‌ها ببینین الان واسه اینکه ردیف جدید رو شروع کنیم من حس می‌کنم یکم نخم کوتاه شده. بیاین نختون رو حالا بعد چیکار کنین؟ وقتی حس می‌کنین نختون کوتاه شده به یه 20 سانت آخر که رسید نختون رو از بین کار رد کنین تا دیگه نختون واز نشه و بافتتون واز نشه و همچنین یکم محکم‌تر بشه بافتتون. واسه اینکه از بین کار رد کنین هیچ قانونی نداره، فقط جوری رد کنین که از همین بین بافت بره، نه از وسط بافتتون رد بکنین نخ رو. خب از همین بین کار 2 سر نختون رو رد کنین. به این شکل این سر نخ هم رد کنین، اینجا هم رد کنین تا جایی که میتونین، بعد اضافیش رو ببرین و بیاین که با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. من میرم رد کنم، ببرم اضافیش رو و بیام پیشتون. خیلی خب برای ادامه بافتم ببینین من اینجا نخ رو رد کردم و ادامهش رو هم اضافیش رو بریدم. دوباره یه 150 سانت دیگه نخ بردارین و حالا بیاین تا بهتون بگم که چجوری باید به کار اضافه کنیم. ببینین ما اینجا یه خونه 6 تایی داریم، 5 تایی 6 تایی. میبینین این روال رو؟ یه خونه 5 تایی رو روی این ردیفتون انتخاب کنین با خونه کناریش. خب که یه خونه 6 تاییه. باید نختون رو از این مهره، از این خونه 5 تایی و از این مهره که روی خونه 6 تایی کناریشه رد کنین. این شکلی. به این شکل. دیدین؟ و حالا داخل یکی از سرای نختون فرقی نداره کدوم 4 تا دونه مهره بندازین و ببافین. 1 2
3 و 4. چهارمی و یا همون آخرین مهره رو نگه بدارین و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد کنین، نخ جدیده همسر کنین دو انتهای نخ رو و بکشین به این شکل. یه خونه شیشتایی تشکیل شد. این ردیف کلن همگی ردیفای شیشتاییه. حالا واسه بافت خونه بعدی این نخ پایینمون رو که به سمت بافت هست رو از این مهره و این مهره از هر دو مهره رد کنیم. از این مهره دیدین؟ از این مهره کناریش و از این مهره رد کنیم. بهتون گفتم این ردیف تمام خونه ها شیشتایی‌ان. الان بین دو سر نخمون 1 2 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه شیشتایی چند تا دونه دیگه مهره میخوایم؟ دقیقاً 3 تا دونه مهره برمیداریم داخل این نخ بالامون یا الان نخ سمت چپمون میندازیم و میبافیم. یک دو سه. با سر دیگه این نخ میبافیم این شکلی. همسرم کنین چون هنوز نختون جدیده و بکشین به این شکل. خونه ششم دوممونم از این ردیف تکمیل شد. دوباره خونه بعدی رو هم به همین منوال نخ پایینتون که به سمت بافت هست رو از هم مهره کناریش و هم از این مهره رد کنین و داخل نخ بالاتون 3 تا دونه مهره بندازین و خونه شیشتاییتون رو تکمیل کنین. داخل این نخ بالاتون 3 تا دونه مهره بندازین و ببافین. بچه همین روال رو ادامه بدین تا این ردیف تکمیل بشه. من همین روند رو ادامه میدم، یعنی نخ پایین رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره کناری ترشم رد میکنم از این دوتا مهره و بعد داخل نخ بالام 3 تا دونه مهره میندازم و خونه های شیشتاییم رو میبافم. من این ردیف رو میبافم. خواستم آخرین خونه رو ببافم میام پیشتون. خیلی خوب، رسیدیم به خونه آخر. برای بافت خونه آخر این نخ پایینمون که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش از این یکی و از این یکی هم رد میکنیم، یعنی از 3 تا مهره این و این. و این الان این خونه شیشتایی همینجور که میدونین بین دو سر نخمون 1 2 3 4 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه خونه شیشتایی تبدیل شه 2 تا دونه دیگه مهره میخوایم. 2 تا دونه مهرهتون رو بردارین داخل این نخ یا این نخ فرقی نداره بندازین و ببافین. 1 2 و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل این ردیف هم تشکیل شد. این ردیف تمامی خونه های شیشتایی بود که اگه بشمارین 10 تا خونه شیشتایی بعد داشته باشین. اگه 10 تا خونه شیشتایی دارین بیاین تا با هم دیگه ردیف بعد رو ببافیم. ردیف بعدی از اون ردیفاییه که یه خونه شیشتایی داریم و یه خونه 5 تایی، بعدی 6 تایی 5 تایی، یکی در میون 6 تا 5 تا 6 تا 5 تاست. برای شروع این ردیف الان ببینین تو همچین موقعیتی نخمون. خب بیاین نخ پایینتون رو که به سمت بافت هست از این مهره کناریش رد کنین. اولین خونه این ردیف میخوایم یه خونه شیشتایی باشه، پس باید بیاین 4 تا دونه مهره برداریم بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافینش. 4 تا دونه مهرم رو برمیدارم. 1 2 3 و 4. 4 رو نگه میدارم و با سر دیگه نخ به این شکل میبافم.
اولین خونمون از این ردیف که خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی نخ پایینتون رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد کنین. خیلی خوب، این خونه یه خونه 5 تاییه. الان بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه خونه 5 تایی تبدیل شه 2 تا دونه دیگه مهره میخوایم. 2 تا دونه مهرمون رو میاریم، میندازیم داخل نخ بالا و با سر دیگه نخ این شکلی میبافیم به این شکل. خونه دوم که یه خونه 5 تایی هست هم تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی دوباره نخمون که به سمت بافت هست، نخ پایینمون رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. به این شکل. این خونه کدوم خونه است؟ ببینین 6 5. پس این یه خونه 6 تاییه. پس باید بریم 3 تا دونه مهره برداریم بندازیم داخل نخ بالامون. 1 2 و 3. سومی رو نگه داریم و با سر دیگه نخ به این شکل ببافیم. خونه سوم که یه خونه 6 تایی هم تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی که یه خونه 5 تاییه دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش و این وریش هم رد کنیم. به این شکل. و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافیم. خیلی خوب بچه‌ها، این دیگه وارد یه روتین شد که نخ پایینتون رو در هر صورت باید از 2 تا مهره کناریش این مهره و این مهره رد کنین و بر حسب اینکه خونتون یه خونه 6 تایی یا 5 تایی 3 تا دونه واسه خونه 6 تایی و یا 2 تا خونه برای خونه‌های 5 تایی نخ بالا بندازین و با سر دیگه نخ ببافین. همین روتین رو برام تکرار کنین. الان یه خونه 6 تایی می‌خوایم ببافیم. نخ پایینم رو از 2 تا مهره کناریش رد کردم و الان باید بیام داخل نخ بالام 3 تا دونه مهره دیگه بندازم و با سر دیگه نخ ببافم. 1 2 و 3 به این شکل. من همین روند رو میرم تکرار میکنم که بهتون گفتم. به ترتیب یکی در میون یه خونه 6 تایی 5 تایی 6 تایی 5 تایی ببافین تا این ردیف تکمیل شه. ردیف آخر رو، خونه آخر رو میام پیشتون که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب، رسیدیم به خونه آخر. واسه بافت خونه آخر نخ پایینتون رو از این مهره و از این مهره رد کنین. یعنی در جمع از 3 تا دونه مهره کناری باید رد کنین. این خونه یه خونه 5 تاییه که الان بهتون میگم چیکار کنین. به این شکل. الان بین دو سر نختون چند تا دونه مهره هست؟ 1 2 3 4 تا. واسه اینکه تبدیل بشه به یه خونه 5 تایی چند تا دیگه مهره میخوایم؟ دقیقاً یه دونه مهره میخوایم. یه دونه مهره رو میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ به این شکل میبافیم. این شکلی شد. میبینیم دایرمون تقریباً گردالیمون به قولی داره تشکیل میشه. این ردیف یکی در میون یه خونه 6 تایی 5 تایی 6 تایی 5 تایی 6 تایی 5 تایی بود که چک کنین که حتما یکی در میون 6 تایی 5 تایی باشه و اشتباهی نکرده باشین. الان بهتره که نختون رو رد کنین. من میرم نخم رو از بین کار رد کنم، اضافیش رو ببارم و بعد بیاین که انتهای کار رو با هم انجام بدیم. خیلی خب، من نخم رو رد کردم، اضافهش هم بریدم. الان میخوایم که آخره این گویمون رو تکمیل کنیم. الان من دوباره مقدار نخ جدا کردم. بین 100 تا 150 سانت جدا کنین. میتونین کمتر از این 150 سانت هم جدا کنین. خب
و بیاین تا بهتون بگم چجوری نخ رو اضافه کنین. الان ببینین ما اینجا یه ردیف 5 6 5 6 5 6 تایی داشتیم دیگه. بیاین یکی از این خونه‌های 5 تایی این ردیف رو پیدا کنین که دو طرفش هم خونه‌های 6 تایی هست. باید بیاین نختون رو از 3 تا مهره رد کنین. اولین مهره این مهره از این خونه 6 تایی، دومی از این خونه 5 تایی و سومی هم از این خونه 6 تایی اینور رد کنین. الان ببینین بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. ما میخوایم این خونه یه خونه 6 تایی باشه، پس 3 تا دونه مهره دیگه برداریم و بندازیم داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافیم. این شکلی ببافیم، همسرم کنین دو انتها رو چون نخ جدیده و ببافیم به این شکل. میبینین یه خونه 6 تایی تشکیل شد. خونه بعد هم یه خونه 6 تایی. کلا این ردیف همه خونه ها 6 تایی هن. نخ پایین رو از این مهره و این مهره رد کنین، یعنی اینجا اینجا و اینجا. در جمع از 3 تا مهره نخ پایینتون رو رد کنین. این خونم که بهتون گفتم 6 تاییه. الان بین دو سر نخمون 4 تا دونه مهره هست، پس باید 2 تا دونه مهره دیگه برداریم بندازیم داخل این نخ بالا یا این سمت چپی و با سر دیگه این نخ ببافیم. اینجا هم دوباره دو انتها رو همسر کنیم چون هنوز نخ جدیده و بکشیم. خونه دوم هم که یه خونه 6 تاییه تشکیل شد. دوباره واسه بافت خونه بعدی نخ پایین رو از 3 تا مهره کناریش رد کنیم. این و این. به این شکل دوباره بین دو سر نخمون 4 تا دونه مهره هست. واسه اینکه یه خونه 6 تاییشه 2 تا دیگه دونه مهره بعد اضافه کنیم داخل نخ بالا و با سر دیگه نخ ببافیم. الان اینجاییم. دوباره نخ پایین رو از 3 تا مهره کناریش رد کنیم. به این شکل و با 2 تا دونه مهره که میندازیم داخل نخ بالا این خونه 6 تایی رو هم تکمیل میکنیم. به این شکل این خونه ششمی چهارم اینجاست. الان رسیدیم به آخرین خونه 6 تایی از این ردیف که باید به این نخ پایین رو از 4 تا مهره کناریش رد کنیم، از این و این. حالا بین دو سر نخمون 1 2 3 4 5 تا دونه مهره است. برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه 6 تایی یه دونه دیگه مهره می‌خوایم برمی‌داریم میندازیم داخل یه سر نخمون، فرقی نداره کدوم، و این خونه رو هم تکمیل می‌کنیم. به این شکل این خونه هم تشکیل شد. میبینین در جمع 5 تا خونه 6 تایی بود این ردیف. حالا یه اتفاقی که اینجا میفته وقتی دارین این ردیف ها رو میبافین یه خونه هم این وسط تشکیل میشه، یه خونه 5 تایی. خب که این همون وسط این گویمونه که الان ما باید چیکار کنیم؟
الان اگه تا اینجا رو بافتیم، بیاین تا بهتون بگم در انتها باید چجوری بویتون رو تکمیل کنیم. ببینین این خونه وسطیه بهتون گفتم که یه خونه 5 تاییه. بیاین یکی از سرای نختون رو از مهره هاش رد کنیم به این شکل. از این مهره، چون به هم وصل نیست، خب صرفا با تشکیل اون مهرهای خونه‌های 6 تایی یه همچین فضایی به وجود اومده. ما با این کار میخوایم مهرهاشو کنار هم دیگه متصل کنیم، یه دور بزنیم از تمام مهرهای این خونه رد کنیم، از 5 تا خونش، از 5 تا مهرش. به این شکل یک دور زدیم که به این شکل در اومد. ببینین برای ادامه کار میتونین از خرازیام تهیه کنین حلقه ها مثل جواهرات استفاده میشه که سایزهای مختلفی داره. من از کوچیکترین سایزش استفاده کردم. سایزهای مختلفی داره، من کوچیکترین سایز رو خریدم. واسه هر گوی 2 تا دونه احتیاج داریم، 2 تا دونه از این حلقه های کوچولو و یه چیز دیگه هم هست از این قفلای توتی که اونم بازم سایزهای مختلف داره. بازم من کوچکترین سایز رو خریدم. حالا چجوری اینو وصل کنیم به گوی؟ ببینین الان که تا اینجاشو فهمیدیم که یه دور میزنیم و الان نخامون توی این موقعیته. یکی از این نخا رو انتخاب کنین و 2 تا دونه مهره بندازین داخلش. مرحله بعد یکی از این حلقه ها بندازین داخل نختون و بعد دوباره 2 تا دونه مهره بندازین داخلش. ببینید به این شکل نگاه کنین حلقه‌مونه، 2 تا انداختیم حلقه و 2 تا دونه. حالا بیاین این نخ رو روی همین خونه 5 تایی مانور بدین. کجا ببرینش؟ بیاین اینجا از همین مهره 1 2 3 بیاینش از این سمت این خونه مهره سومیه رد کنین به این شکل. میبینین این شکلی شد. الان برید اضافه نخ رو بین کار رد کنین، هر دو طرف رو، و اضافهش رو بچینین و بیاین تا بهتون بگم در ادامه چیکار کنین. خیلی خب من نخ رو رد کردم، به این شکل شد. الان واسه ادامه اون یکی حلقه‌مون رو بردارین. این حلقه خور نازکن، با دست نمیشه باز کرد. بازشون کنین و این قفل توتی رو بندازی داخلش و بعد ببندینش. البته این کار با انبار دستم، البته نبندینش، این کار با انبار دستم میتونین انجام بدین، ولی خب اینا سبکن. و حالا همین حلقه رو که باز کردین بندازین داخل این حلقه اولیه به این شکل، با همین انبار دست این شکلی ببندینش. این شکلی ببینین الان 2 تا حلقه و یه قفل توتی داریم. شکل گویتون این شکلی شد، گوی برفیتون، که حالا میتونین خوشگل‌ترش هم کنین. یه تیکه روبان وردارین و این شکلی از این حلقه‌ای که اینجا به وجود آوردیم رد کنین، یه گره بزنین و بعد یه پاپیون به درست کنین. ببینین این شکلی گوگلی ترم شد. میتونین هم با پاپیونش استفاده کنین هم بدون پاپیون، دیگه سلیقه خودتونه، رنگ پاپیونتون هم که دل بخواهه. اینم از آموزش این گوی برفی. اگه از این آموزش لذت بردی، برای حمایت از من خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنی و همچنین کانال رو سابسکرایب کنی و زنگوله بغلش رو هم فعال کنی که هر وقت ویدیوی جدید گذاشتم تو اولین نفری باشی که میبینی. خیلی خوب، بریم با هم دیگه آموزش این برف خوشگل رو ببینیم. برای بافت این برف احتیاج داریم به 50 عدد کریستال سایز 8 و تقریبا 2 متر نخ ماهیگیری. نخ ماهیگیری شماره 7 6 5 و یا 4 فرقی نداره. 2 عدد حلقه و یه قفل توتی. بریم که با هم دیگه بافت این برف خوشگل رو شروع کنیم. خیلی خب، برای شروع تقریبا 150 سانت من نخ جدا کردم.
حالا 6 تا دونه مهره برمیدارم و داخل یه سر نخم میندازم. 2 3 4 5 و 6. شیشمی رو نگه دارین تو دستتون به این شکل و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. این شکلی 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین، به اصطلاح همسر کنین و بکشین. این کار باعث میشه که 2 سر نختون یه اندازه باشه و یکیش کوتاه یا بلند نشه. به این شکل یه خونه 6 تایی واسمون تشکیل شد. الان باید بیاییم 5 تا دونه مهره برداریم و داخل یکی از سرای نختون بندازیم. فرقی نداره کدوم. پنجمی رو تو دستمون نگه میداریم و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش میکنیم. دوباره 2 تا انتها رو همسر میکنیم و میکشیم. به این شکل یه خونه 6 تایی دیگه تشکیل شد. ببین اولی یه خونه بود با 6 تا مهره که بهش میگیم یه خونه 6 تایی و الانم یه خونه 6 تایی دیگه تشکیل شد. ادامه بافت به این شکله که این نخ میبینین بهش میگیم نخ پایینمون که به سمت بافته و این نخ بالاست که به سمت بیرون از بافته. این نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم. به این شکل و حالا 4 تا دونه مهره بردارین و داخل نخ بالاتون بندازین و با سر دیگه نخ ببافین. نگاه کنین. 1 2 3 4می رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل سومین خونه 6 تاییمون هم تشکیل شد. واسه بافت خونه بعدی این نخ پایین رو دوباره از مهره کناریش رد کنیم. به این شکل الان میخوایم این خونه هم یه خونه 6 تایی باشه. ببینین بین 2 سر نختون 1 2 تا دونه مهره هست. برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه 6 تایی چند تا دونه دیگه مهره میخواد؟ دقیقاً 4 تا دونه مهره دیگه میخواد که میندازیم داخل این نخ بالا یا همون نخ سمت چپمون و با سر دیگه نخ میبافیمش. 1 2 3 4می رو نگه میداریم و با سر دیگه نخ به این شکل میبافیم. این شکلی. دوباره خونه بعد رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و داخل نخ بالا 4 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. و داخل نخ بالا 4 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. خونه بعد رو هم به همین منوال نخ پایین از مهره کناریش و 4 تا دونه مهره داخل نخ بالا و بافت رو انجام میدیم. خیلی خوب. رسیدیم به آخرین خونه از این ردیف. نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. و حالا بین 2 سر نخمون 1 2 3 تا دونه مهره هست. این خونه هم یه خونه 6 تاییه. واسه اینکه به یه خونه 6 تایی تبدیل شه چند تا دونه دیگه مهره میخواد؟ دقیقاً 3 تا دونه مهرمون رو برمیداریم و داخل یه سر نخمون میندازیم. فرقی نداره کدوم. و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل.
الان ببینین ما اول یه خونه 6 تایی بافتیم و بعد حالا 6 تا خونه 6 تایی هم این دور که یه حالت گلتور گرفته. اگه تا اینجاش رو بافتین بیاین تا با هم دیگه مرحله انتهایی این برفمون رو بریم. ببینید بچه ها اینجا رو به همین ترتیبی که من میرم انجام بدین که یه وقت گیج نشین. الان این نخ رو که به سمت بالای کار هست بیاین از این مهره کناریش رد کنین. به این شکل. الان داخل همین نخ 3 تا دونه مهره بندازیم. 1 2 و 3. حالا همین نخ رو ببین چیکار کنیم که داخل 3 تا دونه مهره انداختیم. بیاین از همین مهره که الان داخلشیم بذاریم. الان ما اینجاییم دیگه، این نخمون هم اینجاست. بیاین همین رو دوباره از همین مهره ولی از اون طرفش رد کنین، یعنی به این شکل نگاه کنین. این سر همین نخ رو میگیرین، از اون طرف این مهره رد میکنین به این شکل و میکشین. تو این حین این ور رو هم بگیرین، اون یکی سر نخ رو که بافتتون باز نشه. ببینین این شکلی شد. الان دوباره همین نخ رو یه دور دیگه از این 1 2 3 4 تا مهره رد کنین تا دوباره بیاد اینجا و یکم این پر برفتون، نمیدونم اسمش چی بذارم، این تیکش محکم‌تر بشه و دوباره بیاد همین بر. نگاه کنین. از این از این از این و در آخرم از همین. الان دوباره نختون اومد به این سمت، از همون جایی که بود اومد همونجا، فقط این باعث شد که این حالت استحکام رو بگیره. الان برای ادامه کار این همین نخمون رو هی با همین کار داریم فعلا. همینو از این مهره و این مهره رد کنیم، این برسیم به این یکی. به این شکل دیدین؟ حالا به اینجا که رسید دوباره 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل همین نخ. 1 2 3. حالا دوباره همین نخ رو که داخلش مهره هست رو از همین مهره ولی از اون طرفش رد کنین. ببینید همین نخ رو فقط از این طرف مهره کنین به این شکل. و حالا این طرف رو بگیریم بکشیم، این شکلی میشه. خب حالا دوباره مثل همین نخ رو یه دور دوباره از روی همین، نمیدونم پر چی بهش بگیم، از روی همین، یعنی این مهره و دوباره از همین مهره رد کنین که محکم بشه. و از همین مهره آخری اگه وقتی این نختون داخل مهرتون نمیره یک کمی یه برش بزنین به صورت اوریب، نختون رو یکم حالت تیز بگیره و باز تلاش کنین. به این شکل.
دومین پرمونم تشکیل شد. اینجا باید 6 تا پر در کل، ببینیم باید این شکلی بشه دیگه. 6 تا پر میخوایم که الان ما 2 تاش رو انجام دادیم. میریم برای پر سوم که دوباره همین نخ رو از این مهره و این مهره رد کنیم، برسونینش به این مهره. حالا دوباره داخل همین نخ 3 تا دونه مهره بندازیم. 1 2 3 و دوباره همین نخ رو که داخلش مهره هست، که داخل کدوم مهره ایم؟ داخل این. الان دوباره همین نخ رو فقط از اون طرف همین مهره رد کنیم. ببینین به این شکل. اینجوری میبینین؟ حالا دوباره همون روتین که همین نخ رو از روی همین مهرهای این پر رد کنین، دوباره برسونینش به این مهره. خیلی خوب، پرای بعدی هم با همین روتین بعد انجام بدین. الان پر بعدی رو هم دوباره با همین نخ انجام بدین که دیگه فکر کنم متوجه شدیم. بعد این مهره و این مهره رو رد کنیم و برسیم به این خونه 6 تایی بعدی و 3 تا دونه مهره داخلش بندازین و همین روتینی که روی این 3 تا پر انجام دادیم. کار خاصی نداره، دقت کنین قشنگ میتونین ببافین. سه تا مهره بندازین داخلش. از همین مهره فقط اون طرف دوباره نخ رو رد کنین. دوباره از روی همین مهرهای پر یه دور بزنیم. حالا اضافی نخ رو، ما دیگه نخمون اینجا کوتاه شده، بیاین اضافی نخ رو از بین اینجا رد کنین و بعد ببرینش باقیش رو تا بهتون بگم که میخوایم با این نخ ما بقیه پرامون و اون 2 تا پر آخریه رو ببافیم. این رد کردن نخ رو توی گلوله برفی بهتون گفتم، ولی گفتم بیام اینجا هم دوباره بگم. ببینین نخی که باقی میمونه رو باید یک جوری مهارش کنیم بین کار که هم کار رو محکم کنه و هم که بافتمون باز نشه. خب حالا به چه شکلیه؟ بعد روی همون بافتی که انجام دادین، همون جایی که نخهای قبلی هستن، روی همونا برین روی کار و همینجوری بکشین. من نخم چون کوتاهه با انبر بکشم. مثلا نیاین الان این نخ رو بیاین به این ور وصل کنین. خب چه شکلی میشه؟ میفته وسط کار این شکلی و دیگه کارتون تمیز نیست و خب زشته اصلا که این کارو میکنه. همون بین بافتایی که انجام دادین نخ رو ببرین. حالا میرم بازم دیگه باقیشو ببرم بین کار و میبرمش و میام پیشتون. خیلی خب، من رد کردم ما بقی رو و اضافیش رو بریدم. حالا بیاین با این طرف نخمون ادامه بدیم. الان بیاین این نخ رو برسونیم به این مهره، یعنی از این مهره و این مهره ردش کنیم. 1 و 2. الان دوباره داخل همین نختون 3 تا دونه مهره بندازین و دوباره همین نخ رو از همین مهره ولی به این صورت از اون طرف این شکلی مثل پرای دیگه که بافتیم انجام بدیم و بکشین به این شکل. دوباره بیاین همین نخ رو از روی همین مهرای پر رد کنین، از این و در آخر هم از همین
و از اینجا. پنجمین پرمونم تشکیل شد. برای آخرین پر دوباره همین نخ رو از این مهره و در نهایت این مهره رد کنی. و حالا داخل نختون دوباره 3 تا دونه مهره بندازین و همین نخ رو از همین مهره‌ای که داخلش هستیم ولی به صورت مخالف از اون طرفش رد کنیم. این شکل و بکشیم. آخرین پرتون هم تشکیل شد. الان وقت اینه که حلقه‌اشو وصل کنیم. دوباره مثل گویی که بافتیم 2 تا دونه از این حلقه ریزا میخوایم. ببینین اینا رو خرازیات دارن. بهشون بگین از این حلقه‌های مال جواهر میخوایم. من کوچیک‌ترینش رو خریدم. حالا نمیدونم سایزش چنده ولی کوچیک‌ترین چیزی بود که داشتن. و یه دونه هم از این قفلای توتی میخوام که بازم من کوچیک‌ترینش رو گرفتم. سایزهای مختلف دارن. خب حالا همین نختون رو بیاین برسونین، از این مهره رد کنین و از این مهره برسونینش به این مهره. الان داخل این نختون که رسونینش به این مهره یه دونه از این حلقه ها بندازین و دوباره این نخ رو که داخل این مهره هست از همین مهره رد کنین به این شکل. این شکل. حالا این نخ رو بریم بین کار رد کنین تا بهتون بگم باید چی کار کنیم. خیلی خب، من اضافی نخ رو رد کردم و بریدم. الان رسیدیم به اینجا که اون یکی حلقتون رو بردارین و اینجوری بازش کنین. اینا کوچیکم با دست باز میشن ولی اگه نتونستین بازم با دست 2 تا انبر دست بذارین 2 طرفش رو باز کنین. الان همین حلقه رو بندازین داخل حلقه اولیه به این شکل و بعد ببندینش. اگه اسکری محکم نشد یه فشار هم با انبر دست بدین و ایناهاش. اگه تا اینجا همراه من بودی از همراهیت ممنونم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشی و گویا و برفه خوشگلی تو بافته باشی. اگه دوست داشتی که عکس کارات رو واسم داخل اینستاگرام که آدرسش رو آیدیش رو میذارم داخل دیسکریپشن اونجا واسم بفرست که کنار هم دیگه ذوق کنیم. و اگه از این آموزش لذت بردی برای حمایت از من خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنی و همچنین کانال رو سابسکرایب کنی و زنگوله بغلش رو هم فعال کنی که هر وقت ویدیو جدید گذاشتم تو اولین نفری باشی که میبینی. توی ویدیو بعدی میبینمتون. خدافظ. اگه از بافت این گوی و برف لذت بردی و به این هنر علاقه‌مند شدی، من زهرا مدرس مروارید بافی و یه دوره تخصصی کیف بافی دارم که 0 تا 100 آموزش کیف‌های کریستالی و مرواریدی رو بهت یاد میدم. برای دونستن شرایط به پیج اینستاگرامم که آیدی رو توی دیسکریپشن نوشتم پیام بده.